5 به توان 2 میشه 25. 25 به توان 2 میشه 625. 625 به توان 2 میشه 390,625. فهمیدی چی شد؟ 5 به توان 2 به 5 ختم میشه، 25 به توان 2 به 25 ختم میشه و 625 به توان 2 به 625 ختم میشه. حالا آیا این الگو ادامه داره؟ خب برای اینکه اینو بفهمیم بیا 390,625 رو به توان 2 برسونیم. این عدد به دست میاد. دقیقاً به خودش ختم نمیشه. ولی 5 رقم آخرش دقیقاً برابر خودشه. خب داره جالب میشه. حالا بیا 90,625 رو به توان 2 برسون. میبینی؟ دقیقاً به خودش ختم شد. میشه این روند رو بارها تکرار کرد و دید که در هر مرحله تعداد بیشتری از ارقام انتهایی عدد ثابت میمونن. به این ترتیب انگار داریم به یه عدد بی نهایت رقمی نزدیک میشیم که ویژگی عجیبی داره. اونم اینه که توان 2 این عدد دقیقاً برابر خودشه. شاید بگید چنین عددی اصلاً منطقی نیست. چون بی نهایت رقم داره و ما چنین عددی رو نمیشناسیم. خب هدف این ویدیو همینه که شما رو متقاعد کنم که این اعداد وجود دارن ولی متعلق به یه دستگاه عددی متفاوتن و این دستگاه از اعداد مشکلاتی رو حل میکنن که با اعداد معمولی غیر ممکنه. من صبام و اینجا متبازه. راستشو بخواین موضوع این ویدیو سخته. پس اگر با یه بار دیدن نفهمیدی اصلا به خودت نگیر چون کاملا طبیعیه. اما اگر در نهایت بفهمیش به تبریک میگم. تو هوش ریاضی بالایی داری و جزو معدود آدمایی هستی که در دنیای ریاضی این موضوع رو میدونه. پس تا آخر ویدیو رو نگاه کن و یادت نره که یه لایک بهش بدی. اسم این اعداد 10 ادیکه. علت 10 هم اینه که این اعداد در مبنای 10 نوشته میشن. ببین مجبورم اینجا یه چند تا چیز رو یادآوری کنم. وقتی یه عددی مثل 123 رو داریم میتونیم این عدد رو به این صورت بنویسیم: 3 ضرب در 10 به توان 0 به اضافه 2 ضرب در 10 به توان 1 به اضافه 1 ضرب در 100. حاصل این جمع میشه 123. در واقع کاری که ما اینجا کردیم اینه که ما این عدد رو در مبنای 10 بستش دادیم، یعنی گستردش کردیم. حالا برگردیم به همون عددهای 10 ادیک. اعداد 10 ادیک اعدادی هستند که تعداد بی نهایت رقم به سمت چپ دارن. دقیقاً برعکس چیز معمولی که در مورد عددهای بی نهایت دیدیم که در سمت راست بی نهایت رقم دارن. و چون در مبنای 10 هستن میتونیم اینطوری بستشون بدیم. A0 در واقع همون یکا نمونه، A1 دهگا نمونه، A2 صدگا نمونه و الی آخر. حالا بریم ببینیم که رفتار این 10 ادیک ها چجوریه. یعنی میتونیم جمعشون کنیم؟ بله که میشه. کافیه رقم به رقم از راست به چپ مثل یه جمع معمولی جمعشون کنید. میتونیم در هم ضربشون کنیم؟ بازم میشه. اینم مثل یه ضرب معمولی از راست به چپ امکان پذیره. مثلا فرض کن میخوای یه عدد 10 ادیک مثل اینو در 7 ضرب کنی. مثل یه ضرب عادی 3 رو در 7 ضرب کن میشه 21. 1 رو نگه دار و 2 رو ببر بالا. 4 رو در 7 ضرب کن میشه 28. با 2 جمعش کن. 0 رو نگه دار و 3 رو ببر بالا و همینطور این کار رو ادامه بده. در نهایت میبینی که حاصل این عدد میشه 1 0 0 0 تا بی نهایت به سمت چپ. دیدی چی شد؟ یعنی ضرب این عدد در 7 برابر 1. قبول داری که در سیستم عددی عادی این عدد 10 ادیک همون 1/7، چون 1/7 که ضرب در 7 بشه برابر 1 میشه. یعنی اینو میخوام بهت بگم. در این دستگاه عددی اعداد گویا یا کسری هم وجود دارن بدون اینکه لازم باشه علامت تقسیم رو ببینیم. حالا بیا برعکس این کار رو بکنیم. یعنی یه عدد 10 ادیکی میخوایم که وقتی در 3 ضرب بشه حاصلش 1 بشه. یعنی یه 10 ادیکی رو میخوایم که برابر 1/3 باشه. پس این عبارت رو مینویسیم. اینجا فقط باید یه ذره دقیق باشی. از خودت بپرسی که چه عددی در 3 ضرب بشه یکانش 1. درسته؟ 7. 7 ضرب در 3 میشه 21. پس 1 رو نگه دار و 2 رو ببر بالا. حالا چه عددی وقتی در 3 ضرب بشه و با 2 جمع بشه یکانش 0 میشه؟ درسته؟ 6. 6 ضرب در 3 میشه 18 به اضافه 2 میشه 20. یکانش 0.
پس 2 رو ببر بالا و این روند رو همینجوری ادامه بده. دوباره چه عددی در 3 ضرب بشه با 2 جمع بشه 1 0 میشه، دوباره 6، دوباره 6 و تا بی نهایت به سمت چپ 6 میشه. پس عدد مورد نظر ما که در واقع برابر 1/3 این عدده. تا الان دیدیم که توی این دستگاه اعداد جدیدی که داریم باشون آشنا میشیم عدد کسری داریم. حالا بریم ببینیم عدد منفی هم دارن یا نه. بیا این عدد 10 ادیک رو با 1 جمع کن. 9 به اضافه 1 میشه 10. 0 رو نگه دار و 1 رو ببر بالا. دوباره 9 به اضافه 1 میشه 10. 0 رو نگه دار و 1 رو ببر بالا. و دوباره 10. اگر این روند رو ادامه بدی به چی میرسی؟ درسته؟ 0 0 0 0. یعنی یه عدد 10 ادیک داریم که وقتی با 1 جمع میشه حاصلش برابر 0 میشه. این یعنی چی؟ یعنی این عدد برابر منفی 1. پس اعداد منفی هم تو این دستگاه وجود دارن بدون اینکه نیاز باشه علامت منفی رو در اونها ببینیم. حالا اینو ببین. اون عدد 10 ادیکی که داشتیم و برابر 1/7 بود. میخوایم ببینیم که منفی 1/7 در این دستگاه چی میشه. در واقع انگار میخوای 999 تا بی نهایت رو در این عدد ضرب کنی. چون این عدد مفهومش منفی 1 بود دیگه. ولی خب ضرب کردن این دوتا خیلی طاقت فرسا میشه. یه راه حل بهت میگم و کافیه این کارو بکنی. اول بیا یه عددی رو پیدا کن که مجموعش با هر کدوم از رقم‌های این عدد 1/7 میشه 9. این عدد به دست میاد. حالا کافیه 1 رو بهش اضافه کنی. این عدد جدید برابر منفی 1/7. یعنی جمعش با این عدد 10 ادیک میشه 0. خلاصه این که اعداد 10 ادیک قابلیت جمع و تفریق و ضرب دارن و شامل اعداد منفی و کسری هم میشن. اما یه مشکل عجیب در 10 ادیک ها وجود داره. اول ویدیو یادته که یه عدد پیدا کردیم که وقتی در خودش ضرب میشه حاصلش برابر خود عدد میشه. یعنی n به توان 2 برابر n میشه. به صورت عادی میدونیم که اگر چنین معادله‌ای داشته باشیم میشه n در n منهای 1 برابر 0. یعنی ضرب 2 تا عدد میشه 0. خب ما میدونیم که حداقل یکیشون باید 0 باشه. ولی خب اون عددی که در اول ویدیو بهش رسیدیم که 0 یا 1 نبود. مشکل همینجاست. چون یکی از ابزارهای خیلی مهم در حل معادلات اینه که اگر ضرب چند عدد 0 بشه حتما یکی از اون عددها خودش 0 بوده. ولی در دستگاه 10 ادیک این قانون شکسته میشه. یعنی ممکنه 2 عدد غیر 0 در هم ضرب بشن و حاصلشون 0 بشه. حالا چرا این اتفاق میفته؟ جوابش ساده است. چون ما در دستگاه 10 ادیک هستیم و همه اعداد رو بر پایه 10 میسازیم. ولی 10 یه عدد مرکبه. اعداد مرکب در چنین سیستم‌هایی ضعیف عمل میکنن چون تقسیم پذیرن. پس چطور باید این مشکل رو حل کرد؟ راه حل اینه. مبنا رو از یه عدد مرکب مثل 10 به یه عدد اولی مثل 3 5 7 11 و غیره تغییر بدیم. به این اعداد میگن اعداد پی ادیک. مثلا 3 ادیک، 5 ادیک. بذار یه یادآوری دیگه بهت بکنم. در سیستم‌های اعدادی که در مبنای 10 هستن، در واقع ما داریم اعداد رو با ارقامی از مجموعه 0 1 تا 9 میسازیم. این 0 1 تا 9 از کجا اومده؟ از این اومده که وقتی یه عدد رو بر 10 تقسیم میکنی باقی مانده هاش چی میشن؟ 0 1 تا 9 میشن دیگه. حالا اگر مبنای عددمون یه عددی مثل 3 باشه، ارقامش شامل چه اعدادی میشن؟ اعدادی که باقی مانده در تقسیم بر 3 هستن. یعنی 0 1 و 2. پس در دستگاه عددی 3 ادیک از ارقام 0 و 1 و 2 استفاده میکنیم. مثلا این عدد 3 ادیک رو نگاه کن. اینم میتونید بر مبنای 3 بستش بدی. دقیقاً همون کاری که در مبنای 10 میتونستیم انجام بدیم. پس اینو میتونیم اینطوری بنویسیم. 1 ضرب در 3 به توان 0 به اضافه 2 ضرب در 3 به توان 1 به اضافه 1 ضرب در 3 به توان 2 تا الی آخر. برگردیم به همون مشکلی که اومدیم سراغ پی ادیک ها. آیا 2 عدد غیر 0 3 ادیک وجود دارند که حاصل ضربشون 0 بشه؟ خب تصور کن 2 تا عدد 3 ادیک داریم که ضربشون 0 میشه. حالا میایم ببینیم که ارقام این اعداد باید چیا باشن. یا هر دوتاشون 1 باشن که حاصل ضربش میشه 1،
یا 2 1 باشن که حاصل ضربشون میشه 2 یا 2 2 باشن که حاصل ضربشون میشه 4. ولی چون در مبنای 3 هستیم باید بگیم که باقی مانده تقسیم 4 بر 3 چی میشه؟ به جاش 1 میذاریم. دیدی توی این حالتایی که داشتیم در هیچ حالتی ما به 0 نرسیدیم. پس چاره‌ای نداریم جز این که یکیشون رو 0 قرار بدیم. و اگر همین کار رو روی ارقام دیگه هم امتحان کنید میبینید که تنها راهی که حاصل ضربشون 0 میشه اینه که یکی از این اعداد 3 ادیک خودش 0 باشه. این ویژگی در همه پی ادیک های دیگه هم برقراره و هیچ مشکلی برای این جمله به وجود نمیاره که اگر حاصل ضرب 2 عدد 0 بشه یکی از اونا 0. خب حالا بریم ببینیم که این اعداد پی ادیک هم ویژگی های 10 ادیک رو دارن یا نه. یعنی عدد منفی و کسری هم توشون وجود داره یا نه. عدد 2 2 2 تا بی نهایت یه عدد 3 ادیکه که برابر منفی 1. یعنی اگر با 1 جمعش کنیم حاصلش میشه 0. پس بیا ما این کار رو انجام بدیم. 2 به اضافه 1 میشه 3. چون در مبنای 3 هستیم این همون نقش 10 رو داره. پس 0 رو نگه میداریم و 1 رو میبریم بالا. دوباره 1 به اضافه 2 رو که جمع میکنیم میشه 3. دوباره 0 رو نگه میداریم 1 رو میبریم بالا و تا آخر میبینیم که فقط 0 میمونه. در نهایت میخوام بگم که اعداد پی ادیک همه ویژگی های 10 ادیک ها رو دارن. با این تفاوت که در اونها هیچ عددی غیر از 0 و 1 وجود نداره که مجذورشون برابر خودشون بشه. به خاطر همینم هست که ریاضیدانای حرفه‌ای با پی ادیک ها کار میکنن نه با 10 ادیک ها. اعداد پی ادیک یه ابزار بسیار قدرتمندن. در کار بیش از 10 ها برنده اخیر مدال فیلدز نقش پررنگی داشتن. حتی در حل یکی از مشهورترین مسائل تاریخ ریاضی. در سال 1637 پیر د فرما ریاضیدان فرانسوی قرن 17 در حال خوندن کتاب حساب دیوفانت بود که متوجه شد دیوفانت به دنبال پیدا کردن جوابهای عددی برای معادلاتی بود که به زبان هندسی بیان می شدن. مثل قضیه فیثاغورس. جوابهای این معادلات در اعداد حقیقی سادن، در واقع یه مخروط بی نهایت از جوابهاشون وجود داره. اما دیوفانت به دنبال پیدا کردن یه روش کلی برای جوابهای صحیح یا گویا بود. مثل 3 به توان 2 به اضافه 4 به توان 2 برابر 5 به توان 2 یا 5 به توان 2 به اضافه 12 به توان 2 برابر 13 به توان 2. در واقع دیوفانت اولین نفری نبود که دنبال این اعداد بود. یه لوح گلی از زمان بابل وجود داره که مال 2000 سال قبل از میلاده. روی این لوح یه فهرست بلند از ستایه‌های فیثاغورس نوشته شده و جالبیش اینه که این لوح بیش از 1000 سال قبل از زمان فیثاغورسه. حالا فرما اینجا چیکار میکنه؟ در حاشیه کتاب دیوفانت درباره این معادلات جمله‌ای مینویسه که در تاریخ ماندگار میشه. اون جمله هم این بود: برای n بزرگتر از 2 معادله x به توان n به اضافه y به توان n برابر z به توان n هیچ وقت جواب صحیح نداره. اون در ادامه جملهش می نویسه اثبات خیلی قشنگی هم داره ولی جا نمیشه که اینجا بنویسم. این جمله بعدها به آخرین قضیه فرما مشهور شد. چرا بعدها؟ چون قرنها هیچ کس نتونست اثباتش کنه و به یکی از بدنامترین و معروفترین مسائل تاریخ ریاضیات تبدیل شد. چون قرنها ریاضیدانا رو مشغول به خودش کرده بود و خیلیا اثبات اشتباه براش می نوشتن تا بالاخره 358 سال طول کشید تا یکی بتونه بالاخره اثباتش کنه. برای اثبات آخرین قضیه فرما لازم بود اعداد جدیدی اختراع بشن. و بله، این اعداد جدید همون اعداد پی ادیکن. حالا بریم ببینیم که چجوری تونستن این اعداد رو به وجود بیارن. با یه مثال شروع میکنیم. فرض کنید 3 تا مربع داریم که وقتی مساحتاشون رو با هم جمع میکنیم مساحت یک مربع بزرگتر رو میسازن. حالا قانون اینه که مساحت مربع اول باید طول مربع دوم و مساحت مربع دوم باید طول مربع سوم باشه. این در واقع به ما یه معادله جبری میده که قرنها پیش توسط خوارزمی مطرح شده بود.
اگر طول مربع اول x باشه مساحتش میشه x2. پس مساحت مربع دوم میشه x به توان 4 و مساحت مربع سوم میشه x به توان 8. پس میتونیم اینطوری بنویسیم x به توان 2 به اضافه x به توان 4 به اضافه x به توان 8 برابر y به توان 2. پیدا کردن جواب این معادله در مجموع اعداد حقیقی کار سختی نیست. مثلا اگر xمون 1 باشه y به توان 2 برابر 3 میشه که جوابش میشه رادیکال 3. منفی رادیکال 3 نمیشه چون در واقع یه مربع دیگه، مربع ضلعش نمیتونه منفی باشه. اما اگر یادتون باشه دیوفانت دنبال جوابهای گویا بود. اینجاست که کار رو یکم پیچیده میکنه. در اواخر قرن 19 کرت هنسل ایده‌ای رو مطرح کرد. چطور جوابهای این معادله رو به صورت یک بسط بر حسب توانهای عدد اول بنویسیم. مثلا یه عددی مثل x رو یه بسط بی نهایت از ارقام در نظر بگیریم و در مبنای 3 اینطوری بنویسیمش. x برابر x0 به اضافه x1 ضرب در 3 به توان 1 به اضافه x2 ضرب در 3 به توان 2 و تا بی نهایت و برای y هم همینطور. حالا تصور کن که این x و y رو میخوای توی این معادله بذاری. مسلماً یه معادله شلوغ پلوغی ایجاد میشه. پس برای ساده سازی این معادله اومدن از همنهشتی کمک گرفتن. ببین همه این چیزایی که تا الان گفتیم نظریه اعدادن. در نظریه اعداد یه مفهوم خیلی مهم وجود داره به اسم همنهشتی. حالا همنهشتی چیه؟ یه ساعت عقربه‌ای رو تصور کن. وقتی میخوای بگی 4 ساعت بعد از 10 شب در واقع 10 رو با 4 جمع میکنی. میشه 14. ولی ما معمولاً به این عدد چی میگیم؟ میگیم 2. کاری که ما در خوندن ساعت در طول روز انجام میدیم در واقع همون همنهشتیه بر پایه مود یا مبنای 12 ساعت. یعنی میگیم 14 بر مبنای 12 میشه 2. این دقیقاً این معنی رو میده. 2 باقی مانده تقسیم 14 بر 12. یا اینطوری هم میتونیم بخونیمش 14 به پیمانه یا مود 12 با 2 همنهشته. حالا اگر به جای 12 یه عدد دیگه بذاریم اینطوری میشه. مثلا 36 به پیمانه 10 با 6 هم نهشته یا 25 به پیمانه 5 با 0 هم نهشته. چون وقتی 25 رو تقسیم بر 5 میکنیم باقی ماندهش 0 میشه. حالا برگردیم به همون معادله‌ای که داشتیم. اگر بخوایم این معادله رو در مبنا یا مود 10 بنویسیم خیلی شلوغ پلوغ میشه. ولی اگر بیایم در مبنای 3 بنویسیمش چی؟ قبول داری از x0 و y0 به بعد همگی 0 میشن؟ چون همه‌شون یه مضربی از 3 هستن و باقی مانده هاشون بر 3 0 میشه. پس اینجا چی میمونه؟ x0 به توان 2 به اضافه x0 به توان 4 به اضافه x0 به توان 8 برابر y0 به توان 2. حالا میتونیم براش یه جدول به این صورت بکشیم. چون در مود 3 هستیم باقی مانده های تقسیم بر 3 یعنی 0 و 1 و 2 رو در سطرهامون که x هامون هستن و ستون‌ها که y ها هستن قرار میدیم. خب حالا اگر x0 مون برابر 0 باشه x2 و x4 و x8 هم 0 میشن. اگر x0 مون برابر 1 باشه x2 و x4 و x8 هم 1 میشن. اگر x0 مون برابر 2 باشه x0 به توان 2 مون میشه 4. چون در مود 3 هستیم به جاش 1 میذاریم. x0 به توان 4 مون هم میشه 16 و چون در مود 3 هستیم به جاش 1 میذاریم. x0 به توان 8 مون هم میشه 256. دوباره 256 هم در تقسیم بر 3 باقی ماندهش 1 میشه و چون در مود 3 هستیم به جاش 1 میذاریم. حالا مجموع x2, x4 و x8 رو برای هر سه حالت به دست میاریم. اولی که میشه 0. دومی میشه 3. چون در مود 3 هستیم به جاش 0 میذاریم. سومی هم میشه 3. دوباره چون در مود 3 هستیم به جاش 0 میذاریم. پس در هر سه حالت برابر 0 شد. در مقابل میریم سراغ y0 تا جدول رو کامل کنیم. اگر y0 مون برابر 0 باشه y2 مون هم 0 میشه. اگر 1 باشه y2 1 میشه و اگر 2 باشه y2 میشه 4 که در مود 3 برابر 1. خب جوابای این معادله در هر سه حالت 0 شد. پس فقط یکی از این ستونهای y0 رو تایید میکنیم. پس مجموع جواب همون اینطوری میشه.
اگر x صفرمون 0 باشه یمون 0. اگر x صفر برابر 1 باشه y صفرمون میشه 0 و اگر x صفرمون برابر 2 باشه y صفرمون میشه 0. پس یه مجموعه جواب به این صورت داریم. خب حالا میخوایم بریم این مجموعه جوابهایی که به دست آوردیم رو بررسی کنیم. با جواب 0 و 0 کاری نداریم چون ما دنبال ابعاد واقعی برای مربع هستیم. یه مربع هیچ وقت نمیتونه ضلعش 0 باشه. پس میریم سراغ یه جواب دیگه مثل 1 و 0. این یعنی در مود 3 اگر x صفرمون 1 باشه توی این معادله یمون 0 میشه. بیاین دقیق تر بررسیش کنیم. برای این کار این جواب رو روی مود 9 یا پیمانه 9 امتحان کنیم. یه جورایی میخوایم روی جوابی که به دست آوردیم زوم کنیم. خب این دوتا بستی که داشتیم رو این بار با x صفر برابر 1 و y صفر برابر 0 می نویسیم. این دوتا عبارت به دست میاد. چون در مود 9 قرار داریم قبول داریم که از عبارت دوم به بعد همگیشون بر 9 بخش پذیرن. پس برابر چی میشه؟ 0. چیزی که ازش میمونه اینه x برابر 1 به اضافه x1 ضرب در 3 y برابر 0 به اضافه y1 ضرب در 3. خب اینا رو توی معادله اصلی قرار میدیم. خب شاید فکر کنی که اگر بیای همه اینا رو باز کنی بازم معادله خیلی شلوغ پلوغ میشه، ولی اینجا رو ببین. اولین عبارت رو باز کن. چی به دست میاد؟ 1 به اضافه 6 x1 به اضافه 9 x1 به توان 2. دوباره چون توی مود 9 قرار داریم پس عبارت آخر 0 میشه. حالا اینجا به جای عبارت دوم همینی که به دست آوردیم رو می نویسیم و به توان 2 می رسونیم. میشه 1 به اضافه 12 x1 به اضافه 36 x1 به توان 2. دوباره 12 و 36 رو در مود 9 می نویسیم. 36 بر 9 بخش پذیره پس به جاش 0 میذاریم و 12 هم در تقسیم بر 9 باقی ماندهش 3 میشه پس به جاش 3 میذاریم و در نهایت اینو داریم 1 به اضافه 3x1. 1 به اضافه 3x1 رو برای عبارت سوم به توان 2 میرسونیم. میدونیم که در نهایت میشه 1 به اضافه 6x1. حالا حاصل عبارت هایی که به دست آوردیم رو با هم جمع میکنیم. 3 به اضافه 15x1 برابر میشه با 9y1 به توان 2. سمت راست 0 میشه چون مضرب 9 و در نهایت این میشه 3 به اضافه 15x1 برابر 0. خب حالا اینجا ممکنه بگی که 15 رو هم به پیمانه 9 برسونیم، ولی صبر کن باهاش کار داریم، یعنی قرار کار ما رو راحت تر بکنه. وقتی سمت راست این تساوی 0 یعنی این عدد میتونه هر مضربی از 9 باشه. 9، 18، 27 هر چیزی. اولین عددی که برای x1 به ذهنت میرسه برای اینکه حاصل این عبارت مضرب 9 بشه چیه؟ درسته، 1. اگر به جای x1 مون 1 بذاریم این عبارت برابر 18 میشه و 18 در مود 9 برابر 0. این مثل یک بازی میمونه. کلا نظریه اعداد خاصیتش همینه. حالا اگر این روند رو در پیمانه یا مود 27 هم انجام بدی باز بیشتر روی جوابمون زوم میکنیم و در نهایت توی مود 27 به این عبارت میرسیم 36 به اضافه 45x2 برابر 0. 36 در تقسیم بر 27 باقی ماندهش 9 و 45 در تقسیم بر 27 باقی ماندهش 18. پس داریم 9 به اضافه 18x2 برابر 0. این 0 میتونه هر مضربی از 27 باشه. به نظرت x2 برابر چیه؟ درسته، 1. اگر به جای x2 1 بذاری میشه 27 که 27 در مود 27 برابر 0. پس تا الان دیدیم که x0, x1, x2 همگیشون 1 میشن و اگر این روند رو تا هر چقدر از مضارب 3 ادامه بدیم باز هم به 1 میرسیم. این چی رو بهت میده؟ عددی که معادله دیوفانت رو حل میکنه و ارقامش از راست به چپ در مود 3 اینطوریه 1 1 1 تا بی نهایت. تو این عدد خوب میشناسی. درسته، این عدد در دستگاه 3 ادیکه. اگر تا اینجای ویدیو رو متوجه شدی باید به خودت افتخار کنی. شاید تو جزو معدود آدمایی باشی که با این اعداد آشنا شدی. اعدادی که در مجموعه اعداد حقیقی معنایی ندارن.
خب ما یکی از جوابهای این معادله در دنیای پی ادیک ها رو پیدا کردیم. اما یادت نره که دیوفانت دنبال این بود که ببینه آیا در مجموعه اعداد گویا هم چنین جوابی وجود داره یا نه. پس چی کار میکنیم؟ میریم ببینیم که این عدد در دنیای معمولی چه عددیه. عدد ما این بود 1 1 1 تا بی نهایت. قبول داری که این عدد رو در مبنای 3 میتونی به صورت یک بسط بنویسی؟ میشه 1 ضرب در 3 به توان 0 به اضافه 1 ضرب در 3 به توان 1 به اضافه 1 ضرب در 3 به توان 2 تا الی آخر. این دنبال تو رو یاد چیزی نمیندازه؟ درسته، تصاعد هندسی. تصاعد هندسی یه دنباله است که هر جملهش از ضرب یه عدد ثابت در جمله قبلی به دست میاد و به مجموع جملات این تصاعد هندسی هم میگن سری هندسی. پس پی ادیک ها وارد سری هندسی هم میشن. سریای هندسی یا میتونن همگرا بشن یا واگرا. برای همگرا بودن یه فرمول براشون داریم. مثلا این عبارت رو میتونیم ساده تر کنیم و به این صورت بنویسیم 1 به اضافه لامدا به توان 1 به اضافه لامدا به توان 2 الی آخر که طبق فرمولی که از سری هندسی همگرا داریم برابر میشه با 1 به روی 1 منهای لامدا. میدونم الان که یه سریتون با سری هندسی همگرا آشنا هستید میگید که لامدامون باید کوچیک‌تر از 1 باشه که این فرمول جواب بده. چون اگر لامدامون بزرگتر از 1 باشه جمله ها هی بزرگ و بزرگتر میشن و مجموعشون واگرا میشه. ولی اجازه بدین بعداً به این موضوع برمیگردیم. فعلا لامدامون رو برابر 3 قرار میدیم تا ببینیم حاصلش چی میشه. خب اگر لامدا برابر 3 باشه حاصل این عبارت میشه -1/2. پس xمون برابر -1/2. پس اگر توی معادله اصلی جایگذاریش کنیم اینطوری میشه 1/4 به اضافه 1/16 به اضافه 1 به روی 256. y2 مون میشه 81 به روی 256 که برابر میشه با 9 به روی 16. این جواب همون مسئله اولیه که در مورد جمع 3 مربع برابر 1 مربع بزرگتر گفتیمه. برای پیدا کردن این جواب ما از اعداد جدید و به ظاهر عجیب یعنی پی ادیک ها استفاده کردیم. اعدادی با بی نهایت رقم در سمت چپ. بعد از فرمول سری هندسی همگرا استفاده کردیم تا نشون بدیم که یه رشته بی پایان از 1 ها در نمایش 3 ادیک ها در واقع برابر -1/2. برمیگردیم به موضوعی که در مورد سری همگرا و واگرا گفتیم. چرا اینجا با اینکه لامدا برابر 3 هستش سری همگرا میشه؟ خب نکته کلیدی در اینه که هندسه یا ساختار اعداد پی ادیک کاملا با هندسه اعداد حقیقی متفاوتن. در واقع رشد این اعداد به این صورت نیست که تعداد رقم‌هاشون بیشتر میشه. رشد اعدادی که ما تا الان باهاشون آشنا بودیم خطی بود. یعنی تعداد رقم‌هاشون که بیشتر میشد اون عدد بزرگتر بود. ولی رشد اعداد پی ادیک خطی نیست، بلکه مثل یه درخته با کلی شاخ و برگ. مثلا در 3 ادیک 3 تا پایه اصلی 0 و 1 و 2 وجود داره که همون x صفرای ما هستن، یعنی رقم آخرمون. و بالای هر کدوم از اینا یه ستون کوتاه‌تر دیگه وجود داره که همون x1 ها هستن و بعد x2 و بعد x3 و همینطور تا بی نهایت رشد میکنن. این شکل شما رو یاد چیزی نمیندازه؟ درسته، مثلث سرپینسکی که در ویدیوی فراکتال در موردش حرف زدیم. در نهایت اینو میخوام بگم. وقتی ما داشتیم ضرایب متوالی رو برای حل مسئله مربع‌های دیوفانت محاسبه می‌کردیم، در واقع داشتیم هر بار با دقت بیشتری به جواب واقعی نزدیک می‌شدیم و انگار آروم آروم روی یک عدد زوم می‌کردیم. در دستگاه پی ادیک بزرگ بودن و کوچیک بودن یک عدد با دنیای اعداد معمولی کاملاً متفاوته. در دنیای پی ادیک ها همه اعداد به سمت چپ بی نهایت عددی هن و بنابراین ما با شمردن ارقام نمیتونیم بگیم که این عدد بزرگیه یا عدد دیگه بزرگتره. اینجا برای بزرگتر یا کوچکتر بودن یه عدد از مفهوم فاصله کمک میگیریم. مثلا اگر 2 تا عدد 3 ادیک داشته باشیم و در رقم یکان با هم دیگه فرق داشته باشن، میگیم فاصله شون از هم برابر 1.
اما اگر در جایگاه 3 به توان 3 با هم فرق داشته باشن میگیم فاصله شون 1/27. در کل در دنیای پی ادیک ها چیزی که ما معمولاً بزرگش تصور میکنیم کوچیکه و برعکس. به خاطر همینم هستش که اون سری هندسی در دستگاه عددی پی ادیک همگرا بود. در سال 1995 در یک جفت مقاله یکی از اندرو وایز و دیگری همکار مشترک اندرو وایز و ریچارد تیلور بالاخره آخرین قضیه فرما اثبات شد. تو این اثبات به شدت از اعداد پی ادیک استفاده کردن و اگر دوست داشتین در مورد قضیه فرما حتما یه ویدیو درست میکنم. یه نقل قول از ریاضیدان ژاپنی کازویا کیتو هست که میگه اعداد حقیقی مثل خورشیدن و اعداد پی ادیک مثل ستاره هان. خورشید در روز مانع دیدن ستاره ها میشه و در شب ستاره ها میدرخشن. ما اون موقع خوابیم و نمیبینیمشون با اینکه به همون اندازه مهمن. مرسی که تا آخر ویدیو همراه من بودین. اگه دوست داشتین این ویدیو رو برای دوستاتون به اشتراک بذارین تا توی یوتیوب دیده بشه.